سلام به کانال یوتیوب من. خیلی خوش اومدید بچه ها. برید یه چای گرم برای خودتون بریزین و بیاین که امروز میخوام 2 تا عطر از برند محبوب و معروف الیساب رو مورد بررسی قرار بدم و تا انتهای ویدیو همراه من باشین. برند الیساب یک برند لبنانیه. الیساب یک طراح و دیزاینر لباس هستش، با اینکه نوپایه ولی تونسته طرحهایی رو وارد بازار بکنه که دل سلبریتی ها رو ببره و واقعا قیمت هاش هم خب انقدر بالایی که به نظر من فقط میتونن سلبریتی ها تهیه‌اش بکنن. من خودم یکی از طرفداراشم چون واقعا لباس های زیبایی رو طراحی میکنه. الیساب اولین عطر خودش رو سال 2011 به نام پرفیوم وارد بازار کردش که واقعا عطر زیبایی هستش که یک ویدیو هم در واقع برای اون درست خواهم کرد. و تا به الان 37 تا عطر وارد بازار کرده که جدیدترینش برای سال 2024 هستش. امروز میخوام عطر گرل آف ناو رو مورد بررسی قرار بدم. گرل آف ناو به غیر از خودش 4 تا فلنکر داره و من امروز گرل آف ناو اورجینال و شاین رو میخوام مورد بررسی قرار بدم. گرل آف ناو سال 2017 به بازار اومدش. یک عطر معتدل هستش. بچه‌ها عطرهای معتدل عطرهایی هستن که نه گرمای خیلی زیادی دارن و نه خنکی خیلی زیاد و یه عطر بالانس شده هستش که شما تقریبا میتونید 4 فصل ازش استفاده کنید. ولی خب روش اسمش هست معتدل، یعنی فصلهای خودش رو در واقع نشون میده که هوا معتدله و بهترین فصل هم بهار هستش. شما میتونید 4 فصل هم ازش استفاده بکنید. یه کوچولو ممکنه زمستون کم رنگ بشه ولی خب خیلی عطر زیبا و ملایمی هستن معمولا عطرهای معتدل. بیشتر خانم هایی که دوست ندارن عطرشون رو مدام عوض بکنن و دوست دارن یه عطری رو تمام فصول ازش استفاده کنن طرفدار عطرهای معتدل میشن. گرل آف ناو شاین هستش که برای سال 2018، فوراور برای 2019، لاولی برای 2022 هستش و روز پتال که برای سال 2024 و در واقع جدید هستش. بچه‌ها عطر گرل آف ناو شاین خیلی عطر جذابیه، یعنی اصلا وقتی وارد بازار شد یه جورایی ترکون، چون یه جورایی عطر خاصی به حساب میاد. چرا؟ چون رایحه بادوم و پسته داخل خودش داره و کمتر عطر رو شما میتونید پیدا بکنید که این رایحه رو داخل خودش داشته باشه و آقایون رو خیلی در واقع طرفدار خودش کرد این عطر. حالا توی انگلیسی معمولا عطرهایی رو که آقایون شیفتش میشن میگن خیلی عطرهای سکسی هستن. حالا ما از این واژه استفاده نمی‌کنیم و میگیم عطرهای جذاب. گرل آف ناو جزو عطرهای جذاب هستش که آقایون خیلی میپسندنش. بچه‌ها رنج سنی نمیتونم برای این عطر در نظر بگیرم. 25 سال به بالا هستش. اصلا کلا یه عطر دخترونه و باحالیه، میتونم این عطر رو اینجوری بیانش بکنم. و خانمایی که بالای 50 سال هستن و دوست دارن یه حس و حال باحالی داشته باشن با عطرشون و کیف بکنن، به نظر من گزینه مناسبی هست. چون این عطر ادو پرفیومه، 4 تا 8 ساعت موندگاری داره روی پوست. خب بعضا هم گفته میشه ادو پرفیوم تا 10 ساعت هم روی پوست ماندگاری داره، ولی اگه ویدیوهای قبلی منو دیده باشین میدونین که من عطرها معمولا 4 ساعت بیشتر روی پوستم موندگاری ندارن. وقتی این عطر رو امتحان کردم نزدیک 3 ساعت که شد داشت محو میشد. خب یکم از این نظر منو ناامید کردش، ولی روی لباس 1 روز کامل ماندگاری داشتش و این خب خیلی خوب بود. پخش بوی خیلی خوبی هم داشتش، یعنی تا 2-3 ساعت اول پخش بوی خیلی خوبی داشتش. این عطر یک عطر کاملا روزانه ای هستش. برای شب خب تو تابستون شاید بتونید برای شب استفاده بکنید، چون عطری هستش که تو تابستون اگه شما بخواید یکم عطرتون باحال باشه، تازه باشه، فرش باشه، به نظر من زیاد وقت نمیتونید ازش روزانه استفاده بکنید. میتونید برای مهمونی‌های رسمی یا مهمونی شبتون ازش استفاده بکنید، ولی کلا یه عطر روزانه ای هستش. توی زمستون هم یکم ممکنه ملایم بشه. بچه‌ها یه عطر شرقی گلدار هستش. آکوردهای این عطر رو برای شما بگم و این رو در نظر بگیرید که وقتی میخواید یه عطر رو خریداری بکنید آکوردهای اون عطر خیلی به نظر من مهمتر از روایح اون هستن. وقتی شما آکوردهای عطر رو دقت بکنید در واقع کلیات و اصلیات یه عطر رو به شما نشون میده که آیا شما خوشتون میاد از اون عطر یا نه. آکوردهای این عطر رو برای شما بگم.
بادومی، شیرین، آجیلی، میوه‌ای، چوبی، مرکباتی، کهربا، وانیلی، گل‌های سفید و گلی. معمولا بالای جدول خب خیلی پررنگ‌تر هستش، بخش عظیم عطر رو در واقع اونها تشکیل میدن. هر چقدر میاد پایین جدول خب کم رنگ‌تر میشه و به انتهای عطر در واقع شما میرسین. پس اگه نگاه کنید اولش دارم میگم بادومی، اگه عطرهای بادومی میپسندین، شیرین، آجیلی، میوه‌ای، پس به نظر من انتخاب مناسبی هستش. و در انتها وقتی این عطر به انتها میرسه در واقع روایی گلی رو برای شما ایجاد میکنه. به خاطر همین میگم حتما به جدول آکوردهای یک عطر دقت بکنید. واقعا عطری هستش که به دلیل پسته و بادومی که داخلش داره جذابش کرده و خیلی عطر باحالی شده، عطر دخترونه باحالی شده و شما اگه اون بادوم و پسته رو ازش بگیرید به نظر من حرفی برای گفتن دیگه نداره. در واقع مثل این میمونه که شما وارد یک بستنی فروشی میشین و یک اسکوپ بستنی پسته‌ای رو در واقع سفارش میدین. کمتر عطری رو شما پیدا میکنید که بادومی و پسته‌ای این مدلی باشه. بذارید من اول نوت‌های این عطر رو برای شما بگم و بعد بریم سراغ تست کردن اون. نوت‌های اولیه‌اش پسته، گلابی، نارنگی ماندارین. نوت‌های میانیش بادام، شکوفه پرتقال، گل مگنولیا و نوت‌های پایانی شیر بادام، تونکابین، کشمیران و نعنای هندی. بچه‌ها معمولاً چیزی که با شما میمونه خب نوت‌های میانی هستش، پس همیشه به نوت‌های میانی یک عطر دقت بکنید. نوت‌های ابتداییش هم که خب خیلی سریع از بین میره و توی این عطر ما نعنای هندی داریم و واقعا به نظر من خیلی نعنای هندی توی این عطر کم رنگه و چیزی که توی این عطر خیلی پر رنگه دونه در واقع همون تونکا بینش هستش، چون خیلی واضحه توی این عطر. پس نگران اون نعنای هندیش نباشین، چون میگم عطر گرمی نیستش، عطر معتدلیه، زیاد نگرانش نباشین. اون تونکا بین بیشتر به جای اینکه گرمش بکنه خیلی خوردنی و شیرینش کرده. بچه اولش که اسپری میکنید شیرینه بچه خیلی گلابی، نارنگی ماندارین و پسته خیلی ملایم کنار همدیگه چیده شدن و میگم مثل یه اسکوپ بستنی پسته‌ای میمونه. یه کوچولو که ازش میگذره این روایی که ناپدید میشن شما قشنگ حس بادوم رو ازش میگیرید. تو این در واقع عطر ننوشته بادوم تلخ، ولی مثل این میمونه که شما یک بادوم تلخ رو گاز میزنید. یه همچین حسی رو در واقع به شما میده. البته خیلی ملایمه ها. حالا من الان شاینش رو براتون تست میکنم. توی شاین خیلی مسئله پررنگ‌تر شده، ولی توی این نه. یک شیرینی خیلی ملایم، یک گرمای خیلی ملایم و بعد از اینکه نوتای اولیش میره شما بادومو دارید. شکوفه پرتقال اینجا خیلی پررنگ تر میشه، بادوم، شکوفه پرتقال و یه خیلی کوچولو گل مگنولیا یکم گلیش کرده، ولی بیشترین چیزی که شما ازش دریافت میکنید همون شکوفه پرتقال، بادوم و یواش یواش که روایه میانیش هم از بین میرن شما میرسین به در واقع تونکابین و وانیل نداره، ولی خب تونکابین همون یه حس وانیلی و خامه‌ای رو براتون ایجاد میکنه. همونطور که تو آکورداش هم گفت وقتی به انتهاش میرسین وانیل و گل‌های سفید. بچه‌ها این عطر وقتی که میتونم بگم بعد از نیم ساعت که میگذره دیگه یک نواخت میشه و همون یک کوچولو بادوم و شکوفه پرتقال باهاتون میمونه و شیرینی خیلی ملایم و دوست داشتنیش. اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده لطفاً کانال من سابسکرایب بکنید، زنگوله بغلش رو هم حتما بزنید تا وقتی ویدیو جدیدی رو منتشر کردم از دست ندین. اگه لایک و شیر هم بکنید که حمایت خیلی بزرگی از من کردین. بریم سراغ گرل آف ناو شاین. بچه برای سال 2018 هستش. اونم همچنان یک عطر معتدله. شما روزانه به راحتی میتونید ازش استفاده کنید. 4 تا 8 ساعت موندگاری داره. اون هم مثل اورجینالش 3 ساعت بیشتر رو پوست من ماندگاری نداشت، ولی ماندگاری رو لباسش
عالی بودش. بچه عطرسازهای این دوتا عطر خانم سوفی لب و دامینیک روپیون هستن. جفتشون در واقع این دوتا عطر رو طراحی کردن و عوض نشدن. توی این دوتا عطر زیاد تغییر ایجاد نشده، فقط نوت‌های ابتدایی شاین آناناس بهش اضافه شده و توی نوت‌های میانیش دوتا گل رو حذف کردن و دوتا گل رو جایگزین کردن. حالا من اونها رو برای شما میگم. آکوردهای این عطر یکم متفاوت شده با آکوردهای در واقع اورژینالش. آکوردهای این عطر شیرین، میوه‌ای، بادوم، آجیلی، وانیل، گل‌های سفید، چوبی، مرکبات و پودری هستش. می‌بینید وقتی به انتها میرسیم ما حالت چوبی، مرکبات و پودری رو داریم، یعنی کاملا با اون عطر متفاوت شده. من نوت‌های این عطر هم به شما بگم. نوت‌های ابتداییش آناناس، پسته، گلابی و نارنگی ماندارین. نوت‌های میانی بادام تلخ، شکوفه پرتقال، یاس و گل یلانگ یلانگ و نوت‌های پایانی وانیل، زنبق و نعنای هندی. من این عطر رو هم در واقع روی این یکی دستم بزنم. من روی کاغذ بلاترم میزنم که اگه یکم تفاوت کرد با روی دست اون رو هم به شما بگم. بچه‌ها این هم همینطور که اسپری وقتی میکنید یه حس شیرینی، یک حس آدامسی باحالی میده که اون رو شما میتونید به همون اضافه کردن آناناسش، یعنی یک آناناس آبدار، شاید اول که اسپری بکنید یه حس شیرینی و آدامسی بهتون بده. اون علتش اون آناناس و میوه های در واقع نوت‌های اولیه‌شه. بچه این حس بادومش خیلی قوی تر از اونه، یعنی احساس میکنید یک بادوم تلخ تا حالا رفته زیر دندونتون، این تلخی بادومش خیلی بیشتر از اون شده. یواش یواش که میگذره نوت‌های میانی شما شکوفه پرتقال دارین و گل یلانگ یلانگ، یعنی اون خوشمزگی گل یلانگ یلانگ رو دقیقاً تو این عطر میتونید احساس بکنید. یاس خیلی کم رنگ عمل کرده، یعنی یه حس باحالی فقط براش ایجاد کرده. چیزی که شما دارید همون شکوفه پرتقال و گل یلانگ یلانگ هستش و بادوم تلخ که خب از اول تا آخر با شما همراهی میکنه و در انتها که میرسه وانیل و یه حالت پودری. راستش رو بگم من از شروع اورژینالش رو خیلی دوست داشتم و شاین شروعش رو دوست نداشتم اصلا، ولی وقتی به نوت‌های میانی میرسه شاین رو خیلی بیشتر دوست داشتم و همین که من از ماندگاری روی لباس خیلی بیشتر شاینش راضی تر بودم. یعنی موندگاری در واقع شاینش به نظر من روی لباس خیلی بیشتر از نسخه اورژینالش بود، ولی هر دوتا جذاب هستن. اگه بخوام این دوتا رو با هم دیگه مقایسه بکنم میتونم بهتون بگم اگه یک کوچولو گلی تر دوست دارین نسخه اورژینالش انتخاب بکنید. اگه یکم بادومیش دوست دارین بیشتر باشه، یکم حس میوه‌ایش بیشتر باشه، شاینش رو انتخاب بکنید. ببینید اورژینالش حالت وقتی به نوت میانیش میرسه یه حالت گلی باهاتون همراه میمونه، ولی شاینش وقتی به نوت میانیش میرسه به نظر من خیلی جذابتر عمل میکنه، یکم چوبی تر میشه، پودری تر میشه، وانیلی تر میشه و من همون چوبی بودن در واقع نسخه شاینش رو خیلی بیشتر دوست داشتم و شاینش رو خیلی بیشتر از در واقع اورژینالش ترجیح میدم. اگه دوست دارین قرار اول استفاده بکنید و طرف مقابل رو تحت تاثیر قرار بدین، به نظر من نسخه اورژینالش خب یه چیزی هستش که واقعا اثبات شده و آقایون خیلی بیشتر میپسندنش، ولی خب من به شخص خودم نسخه شاینش رو خیلی بیشتر دوست داشتم. بچه‌ها جفت عطر خیلی شبیه همدیگه هستن، ولی خب نسخه شاینش به نظر من یکم موندگاری و پخش بوش خیلی بهتر بود. نمیتونم بگم خیلی بیشتر، نه یکم بهتر بود. جفتشون عطرهای معتدل هستن، تقریبا میتونید 4 فصل ازشون استفاده بکنید. تقریبا موندگاریشون تقریبا شبیه همدیگه هستش، پخش بو یه عطر کاملا روزانه‌ای هست و شما با خیال راحت ازش استفاده بکنید. اصلا عطر آزاردهنده‌ای نیستش و به راحتی میتونید توی مهمونی‌های دوستانه ازش استفاده بکنید. کلا یه عطر باحالیه. شما اگه ویدیو تبلیغاتش هم حالا براتون میذارم نگاه بکنید، واقعا همین حس حال باحال مهمونی رو در واقع این عطر ایجاد میکنه براتون.
Olive Now, the new fragrance by Elie Saab. و من در واقع این عطر رو بوش رو از خانم‌ها تو فصل بهار خیلی میشنوم و واقعا عطر جذابی هستش. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. اگه نظری دارین در مورد این عطر، از این عطر استفاده کردین، لطفا داخل کامنت ها برای من بنویسین.